شرکت دی افغانستان برشنو که مسئولیت تامین نیروی برق افغانستان را در دست داشته حال و زیر نظارت رژیم ملکت تندرو طالبان قرار دارد خبر داد که قرار دادش با شرکت برق توجیک درباره خریداری برق را برای سال 2023 نیز به امضا رسانیده است. شرکت برشنو در صفحه‌اش در تویتر با نشر چند عکس خبر داد که مراسم امضای این قرارداد از جانب رهبر برشنو مولا محمد حنیف حمزه و رهبر برق توجیک محمد عمر اساس‌زاده در حضور وزیر آب و انرژی امارت اسلامی افغانستان یعنی حکومت طالبان مولا عبداللطیف منصور صورت گرفته است. در عکس‌های نشر شده دیده می شود که از هر دو طرف در مذاکرات هیئت‌های چند نفره حضور دارند. در پایان مراسم اساس‌زاده و حمزه دست یکدیگر را فشرده نسخه های امضا شده قرارداد همکاری را تبادل میکنند. بنا به اطلاع دریافتی مذاکرات بین طالبان و برق توجیک دوم ینوار سال 2023 در ترکیه دایر شده است. امضای قرارداد فروش برق به افغانستان در حال است که ساکنان تاجیکستان در این فصل سرما با کمبود شدید نیروی برق روبرو شدند و برق توجیک از ساعت 10 شب تا 5 صبح انتقال نیروی برق را به اکثر قلمرو دیهات کشور قطع میکند. ولی به گفته ساکنان خوشبختانه شب دوم به 11 ینوار که هوا در تاجیکستان فوق‌العاده سرد بود مسئولان برق تاجیک نیروی برق مردم را نکشتند. تاجیکستان اینک چندین ده ساله باز در هر فصل تیره ماه و زمستان به کمبود شدید نیروی برق گرفتار می شود و از ماه اکتبر تا اپریل به ساکنان مناطق دیهات این کشور در شبانه روز همگی چند ساعت برق می دهد. مقامات مردم را امیدوار کرده بودند که بعد به کار انداختن چرخ اول نیروگاه روغون لیمیت برق در کشور تموم می شود. سال 2018 در پی مورد برابرداری قرار گرفتن چرخ اول روغون پرزیدنت امومالی رحمان نیز همه را اطمینان خاطر داده بود که افسانه لیمیت برق در تاجیکستان با همین مال تعلیق شد. ولی با وجود به کار در آمدن علکه دو چرخه نیروگاه روغون کمبود نیروی برق در کشور همچنان احساس می شود، به خصوص در فصل سرما. شرکت دی افغانستان برشنو یکی از خریداران اساسی برق توجیک بوده، بنا به آمار رسمی در نیمه اول سال 2022 از تاجیکستان به اندازه 734 میلیون کیلووات ساعت نیروی برق خرید است که این به نیمه اول یک سال قبلی 276 میلیون کیلووات ساعت بیشتر بوده است. اخیرا جانب تاجیکستان از آن شکایت کرده بود که شرکت برشنو در پرداخت پول برق تاخیر میکند. تمدید قرارداد فروش برق به افغانستان در حال است که حکومت تاجیکستان حکومت نو طالبان را رسما اعتراف نمیکند و از انگشت‌شمار کشورهایی است که به طور آشکارا از نیروهای ضد طالبان از جبهه مقاومت ملی افغانستان برابری احمد مسعود پشتیبانی میکند.